تا انسان عاشق نباشه تو هیچ رشته موفق نیست. مسلما راضی نیستم. ولی خب داریم با این شرایط می‌جنگیم دیگه، چاره دیگه هم نداریم. ما بیکار هستیم، میایم اینجا خودمون رو مشغول میکنیم، کار خاصی نداریم. این وقت ما رو واسه ولش. رشته تحصیلی شما با شغلتون مرتبطه؟ ما امروز اومدیم اینجا تا با مردم در مورد این موضوع صحبت کنیم. بریم ببینیم چیا میگن. میتونم بپرسم چند سالتونه؟ سلام، من 42. رشته تحصیلیتون و اینکه مقطع تحصیلیتون چی بوده؟ من نرم افزار خوندم. و اینکه شغلتون چی هستش و آیا ربط داره به رشته تحصیلیتون یا نه؟ خیلی ربط داره. حالا موقعی که من نرم افزار میخوندم خب خیلی دوست داشتم تو رشته خودم فعالیت کنم، ولی خب دیگه نشد. یعنی هم موقعیت شغلیش توی زمان خودش برای خانم خیلی کم بود و دیگه کم کم من اون گذاشتم کنار. بعد یه مقطعی رفتم توی هنر، بعد از هنرم حالا رفتم تو بازار کار آزاد و الانم کار لباس زیر و اینا هستم. و اینکه راضی هستین از اینکه از این تفاوته یا نه؟ خب مسلما راضی نیستم. خب شما توی زمانی یه علاقه‌ای میذاری، یه انرژی میذاری، یه رشته‌ای رو تحصیل میکنی، دوست داری که مثلا حالا یه تصوراتی برای خودت داری، دلت میخواد ادامه بدی، ولی خب بعد وقتی که برات امکان پذیر نیست، خب مشخصه که آدم راضی نیست. درسته. و اینکه آیا توصیه‌ای دارید به کسایی که یا میخوان رشته شما رو بخونن یا اینکه شغل شما رو داشته باشن؟ هر توصیه‌ای دارید به مخاطبمون لطفاً. من اگه بخوام توصیه کنم برای هیچ شغلی، خب راستش نمیشه به کسی توصیه کرد که تو حتما برو این شغل را انجام بده یا مثلا آره. فقط میتونم بگم که حالا وارد هر رشته یا شغلی که میخوایم بشیم، اول باید بازار کارمون رو توی شهرمون، توی کشورمون، تو جامعهمون ببینیم که ببینیم اون بازار کار هستش، بعد اون انرژی و سرمایه رو براش بذاریم که بتونیم ازش نتیجه مطلوب بگیریم. حالا میتونم سنتون رو بپرسم؟ 64 سال. 70. رشته تحصیلیتون و اینکه چه مقطعی خوندید؟ لیسانس ب. مهندس برق هم کلاس بود. بله، بسیار عالی. و اینکه الان در حال حاضر شغلتون چیه؟ بازنشسته هستیم دیگه، بازدن نشسته. ما بیکار هستیم، میایم اینجا خودمون رو مشغول میکنیم، کار خاصی نداریم. قبلش چه شغلی داشتید؟ قبلش والا مسئول برق و تاسیسات یک کارخونه بودم، اونجا کار میکردم دیگه. بعد بازنشستی اومدیم در خدمت دوستان پارک. خب پس رشته‌تون با شغلتون مرتبطه. حالا چه توصیه‌ای دارید بر کسایی که میخوان حالا یه شغلی انتخاب بکنن یا اینکه بخوان رشته شما رو ادامه بدن یا کسایی که مثلا وارد رشته فنی میشن حتما باید علاقه داشته باشن، مثل برق و مکانیک و ساختمان. وارد رشته فنی بدون علاقه مشکله، یعنی هم رشتهش خیلی سخته، هم که موفق هم نمیشن، عمرشون رو در میدن. بس بهتره که آقایون دانش آموزان نوجوانان وارد هر کاری میخوان بشن با علاقه بشن. با علاقه. شما؟ بله. متاسفانه تو مملکت ما شما میخواین درس بخونین یا کتاب بخونین، در وهله اول برای رشته خودتون باید عاشق باشین. تا انسان عاشق نباشه تو هیچ رشته موفق نیست. بر حسب چیز شما مثلا رشته خیاطی، آرایشگری خانما یا روانشناسی یا هر رشته دیگه رو در وهله اول باید عاشق بشین. وقتی اینو که گرفتین تا مقطع دکترا میرید، ولی بازار اجتماع میخواین کار بکنید، دقیقاً کارتون رو اجتماع تعیین میکنه. یا شما رو درست میکنه سرپرست مثلا یه بخش خصوصی یا یه جای فنی، مغایرت داره با اون رشته‌ای که تحصیل کردین. یعنی از همونجا دیگه ذوقتون برای همیشه از بین میره. بجز اینکه خیلی سماجت بکنین، برای خودتون بخونین، برای دلتون بخونین، برای چیز بخونین، نه برای اجتماع. شغل و اجتماع تعیین میکنه. بنده درس خوندم، رشته برق خوندم، رشته الکترونیک خوندم، ولی رشته کار منو
کارخونه تعیین کرده، من فرستاده برای مثلا تاسیسات فرض بکن سجالات فرستاده. اگر این نباشد پس موزی به من نمیده. البته اونجا برای مدیریت این کار کردم، کار تاسیساتم بلد بودم. آقا این وقت ما رو واسه ولش کن. سوال بعدی کلا سرنوشت انسان و اجتماع تعیین میکنه. میتونم بپرسم چند سالتونه؟ 32 سال. رشته تحصیلیتون چی بوده و چه مقطعی بود؟ والا سال 92 فارغ التحصیل شدم، رشته حقوق. و اینکه شغلتون در حال حاضر چی هستش؟ آیا مرتبط هست یا خیر؟ خب شغلم الان اومدم توی بازار دارم کیف و کفش فروشی میکنم. خب قطعا مرتبط نیستش با رشته تحصیلی. و اینکه از این نامرتبط بودن رشتهتون با شغلتون راضی هستین یا خیر؟ خب قاعدتا این موضوعی که الان گفتین شامل حال من نمیشه با این وضعیتی که الان برای همه جوان ها هست. همشون ممکنه توی رشته تحصیلی دیگه باشن ولی الان دارن از یه راه دیگه کسب درآمد میکنن. این شامل حال ما نمیشه ولی خب داریم با این شرایط میجنگیم دیگه، چاره دیگه هم نداریم. درسته. و اینکه آیا توصیه دارین به کسانی که میخوان یا شغل شما رو داشته باشن یا رشته تحصیلیتون رو بخونن؟ والا توصیه‌ام اینه که اولین انتخابی که میکنن برای اون راهی که میخوان ادامه بدن، اون انتخابی که میکنن پاش وایستن، یعنی از اولش رو ببینن آخرش رو ببینن، یعنی واقع بینی رو داشته باشن که واقعا میتونن این کار رو تا آخر ادامه بدن یا نه، بعد اون کار رو شروع کنن. اصلا اینطور نباشه که بخوام برن یک رشته تحصیلی بعد بخوان مثلا این شرایطی که برای ما این نسل ما به وجود اومد براشون به وجود بیاد. به نظر من اول و آخر اون کار رو ببینن. همین. نظرات جالب و تأمل برانگیز مردم در مورد ارتباط رشته تحصیلی با شغلشون رو شنیدید. نظر کلی من اینه توی شرایط فعلی جامعهمون پیدا کردن شغل مناسب که ارتباط داشته باشه با رشته تحصیلیمون خیلی سخت شده. نظر شما چیه؟ برامون کامنت کنین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. مرسی از حمایتتون.